اگه داری این ویدیو رو میبینی یعنی یا لاتاری ثبت نام کردی یا لاتاری امریکا برنده شدی، یا شاید هم مثلا ثبت نام نکردی و میخوای بدونی که لاتاری چی هست. چون اکثرا فکر میکنن که لاتاری یک چیز رایگانیه و وقتی شما برنده میشین از امریکا یه هواپیما براتون میفرستن مجانی میبرن تو اونجا، تازه اونجا بهت پولم میدن. در مورد هزینه‌های حدودی این پروسه آخر ویدیو کامل بهتون میگم. من محمد هستم، برنده لاتاری 2025 امریکا. به این برنامه خوش اومدید. سلام، به این ویدیو خوش اومدین. تو این ویدیو میخوام به صورت خیلی خودمونی و کلی در مورد هزینه هایی که لاتاری امریکا داره از زمانی که قبول میشی تا زمانی که به امریکا میری براتون توضیح بدم. چون چیزی که تو این مدت متوجه شدم، کسایی که ثبت نام میکنن لاتاری و برنده نمیشن برای تعداد سالهای زیادی هم، حتی شاید 20 بار حالا ثبت نام کردن، فکر میکنن که لاتاری یه چیزیه که وقتی کسی برنده میشه براش دعوتنامه میفرستن، همه چی رایگان انجام میشه، بلیتش هم مجانی در میاد. واقعی میگم اینا رو ها. و وقتی که میری اونجا بهت خونه مجانی میدن، کار میدن و یه پولی هم دستی میدن حتما. در صورتی که واقعا این شکلی نیست و تو این ویدیو میخوام کامل براتون توضیح بدم که حدود هزینه‌ای که باید انجام بشه برای هر کاری چجوریه. اول اینکه همونطوری که میدونید ثبت نام لاتاری از اواسط مهر تا اواسط آبان انجام میشه که توی ویدیو دیگه که بالا لینکشو میذارم و زیر ویدیو هم هستش به صورت کامل اون آموزش دادم که چجوری میتونید ثبت نام کنید. و بعد از اینکه ثبت نام انجام دادین 15 اردیبهشت ماه هر سال جواب رسمی اون اعلام میشه و با کانفirmation نامبری که شما دارین از زمان ثبت نام میتونید برین چک کنید و ببینید که برنده شدین یا نه. ولی برای افرادی که میرن سایت رو چک میکنن چه اتفاقی میفته؟ دو تا حالت داره. یا داخل وبسایت با این صفحه مواجه میشن و دیدن این صفحه یعنی اینکه شما برنده نشدین و باید یک بار دیگه امتحان کنین، همونطوری که خیلی‌ها 5 بار 10 بار 20 بار ثبت نام میکنن تا بالاخره بتونن شانسشون بزنن و برنده بشن. و حالت دوم اینه که شما با این صفحه مواجه بشین. که یعنی شانس شما خیلی خوبه، چون از بین 6-7 میلیون نفری که ثبت نامشون نهایی کردن شما جزو اون 132,000 نفری هستین که برنده لاتاری شدین. قبول دارم که برنده شدن توی لاتاری آمریکا یه اتفاق خیلی بزرگه و خیلی خوش شانسیه و اینکه لاتاری آمریکا یکی از راحت ترین راههای مهاجرت به یک کشور دیگه است، اونم آمریکا. ولی توی این ویدیو میخوام این نکته رو بگم که دیدن این نامه همه چیز نیست. یعنی شما با دیدن این نامه نباید همون لحظه خوشحال بشین، به تمام فامیلاتون خبر بدین، استوری کنید، نمیدونم از این کارا، چون تازه این شروع یه لاتاری دیگه است. برای اینکه مورد اول از بین این 132,000 نفر نهایتا 52 تا 55,000 نفر ویزا میشن برای رفتن به آمریکا. چرا؟ دلیلش میتونه خیلی چیزا باشه: رد شدن توی مصاحبه، نداشتن شرایط لازم، یا حتی خیلی خودشون انصراف میدن از اینکه برن ادامه بدن این مسیر رو بعد از قبول شدن، بخاطر اینکه همین که میگم خیلی‌ها نمیدونن چه هزینه‌ای داره و چه شرایطی رو میخواد و فقط ثبت نام کردن چون اون رایگانه. ولی وقتی که با شرایطش و هزینه‌هاش و اینا مواجه میشن مثلا بیخیالش میشن. البته همه نه، فقط بعضیا که دیگه واقعا شرایطشو ندارن. من در ادامه این ویدیو و بعد از اعلام شدن نتیجه لاتاری 3-4 تا ویدیو دیگه میذارم که کامل به صورت جزء به جزء توضیح میدم که چه اتفاقاتی براتون میفته. حتی میبینید، شما رو با خودم میبرم داخل مدیکال امریکا، جای دیگه. ولی این رو خیلی کوتاه اینجا بگم که موردی که اول گفتم، دقیقاً اولین چیزی که باید رعایت کنین اگر برنده هم شدید اینه که به هیچ کسی نگید. بر اساس صلاح دید خودتون، حالا خانواده درجه یکتون رو میتونید در جریان بذارید، ولی به غیر از اون واقعا به هیچ کی نگین، به خاطر اینکه لاتاری علاوه بر اینکه رایگان نیست و هزینه داره، فشار روحی روانی بسیار شدید داره که در ادامه بهتون میگم برای چی. نمیخوام بترسونمتون، ولی واقعیتش اینه که برنده شدن توی لاتاری تازه شروع ماجراه، نه پایانش. اگر شما حتی به دوستای صمیمیتون به نظر من بگین این داستان رو، وارد یه داستانی میشین، به خاطر اینکه این پروسه نیست که یک روزه به نتیجه برسه. شما بر اساس اون کیس نامبر، اون نوبتی که دارین که کارتون انجام بشه، بین یک سال تا شاید حتی 1.5 سال طول بکشه کارتون. و تصور کنید مثلا به یکی از دوستاتون گفته باشین، هر موقع که شما رو میبینه از شما میپرسه که کارت به کجا رسید و شما خودتون درگیر یک سری مشکلات بسیار زیاده، حالا میگم مالی، انجام شدن، چیده شدن برنامه‌ها کنار هم دیگه است، بلیطاتونه، رفتتونه، برگشتتونه، اسکانتونه، اونجا دوباره اتفاقایی که ممکنه بر اساس شرایط شما به وجود بیاد و کار شما بیشتر طول بکشه و شاید ای پی شدنتون. حالا اینا کامل تو ویدیوهای دیگه میگم، ولی اینجا خیلی کلی دارم میگم. و اینکه تو چند تا بازه زمانی تو این پروسه شما لازمه که منتظر باشین و هیچ کاری از دست شما بر نمیاد و پرسیدن آدمای دیگه در مورد کارتون از شما و اینکه شما لازم باشه اینا رو تکرار کنید و بهشون بگین، بسیار فشار زیادی براتون میاره. اینو معنی دارم میگم که واقعا برام مهم نبود این داستان
و یعنی در این حد به شما بگم که 15 اردیبهشت ماه پارسال که اعلام داشت میشد نتیجه های لاتاری، من کاملا در جریان بودم. حتی به دلم هم افتاده بود که برای ما این اتفاق خوب افتاده. توی اینستاگرام میدیدم که خب اعلام شده، مثلا همه دارن تو پیجا میذارن که جوابا اومده، سیوم میگرفتم ولی میدونستم که چیزا شده ولی نمیرفتم نگاه کنم چون واقعا برام اونقدر مهم نبود. و فکر می‌کنم بعد از 7 روز رفتم من سایت رو باز کردم و دیدم که اون نامه زیبا اومده و میخوام بگم منی که یه همچین دیدی داشتم به جای این داستان منو رسوند، نه یک روزه 2 روزه، تا یک دوره 1 سال و خورده‌ای که تا الان بوده، تا واقعا چجوری بگم، واقعا فشارهای عصبی عجیب و غریبی به آدم وارد میکنه که واقعا میتونه آثارش بمونه روتون اگر بخواید خیلی شرایط برای خودتون سخت تر کنید. و این داستان این فشار استرس ها برای هر کسی که به نظرم این داستان رو بعد از برنده شدن لاتاری استارت میزنه اتفاق میفته. چرا؟ چون شما یک بلیت شانس دارین که دریافت کردین. حالا از اینجا به بعد جمع‌آوری مدارکتون و کار ترجمهش همش با خودتونه، زحمتش، معاینات پزشکی، دریافت واکسن ها چه اینجا چه کشور ثالث همش با خودتونه. تو این دوره یک دوره انتظار دارید که دعوتنامه از سفارت آمریکا براتون بیاد که اون خودش یه فشار استرس میاره و حتی کسایی که به نوبتشون نمیرسه و دعوت نمیشن برای رفتن به مصاحبه به سفارت، این فشار خودش یه فشاریه که من خیلی یارو دیدم که توی اون بازه 1 ساله که دعوتنامه براشون بیاد یا نیاد که نمیدونن، هیچ کاری نمیتونن بکنن. هر چیزی میخوام بخرن فکر میکنن که الان دیگه اگه من بخوام برم اینجا میخواد بمونه، من برایش اینو بخرم. یعنی 1 سال یه دونه وسیله شخصی کوچیکم برای خودشون نمیخرن، فقط خریداشونو میذارن رو چیزایی که خیلی زودگذر باشه، چون احتمالش هست شاید مثلا 1 ماه دیگه دعوتنامه بیاد و من برم و همه کارام سریع انجام شه برم و واقعا ممکنه اینجوری باشه و واقعا ممکنه که تا 1 سال دیگه هیچ اتفاقی نیفته و هیچ موقع جوابی براشون نیاد. بعد از اون بلیت هواپیما، جایی که میخواین اسکان داشته باشین، ممکنه تا 1 ماه لازم باشه شما توی کشور دیگه بمونید تا کاراتون انجام بشه، مصاحبه رفتن، خود اون استرس مصاحبه سفارت، همه اینها چیزایی که فشارهایی که قراره تحمل کنین. حالا شما تصور کنید مثلا به یکی از دوستاتون گفتین همه این پروسه رو باید تکرار کنید. فکر کنید 1 نفر بشه 2 نفر، ضرب در 2 کنید. فکر کنید 1 نفر بخواد بشه 5 نفر، بشه 10 نفر، 5 تا فامیلتون بدونن و واقعا یه چیز عجیب و غریب و وحشتناکی میشه. پس اگر الان این ویدیو رو دارین میبینین، اگر جواب اومد و برنده هم شدین، کاملا سکرت بیاین ویدیو بعدی رو ببینید که اونجا کاملا بیشتر توضیح میدم، یا ویدیو بقیه بچه‌هایی که توی یوتیوب گذاشتن که خیلی هاشون هم خیلی خوب و کامله. و اما بریم سراغ هزینه‌هایی که لاتاری امریکا داره و اینکه چرا من میگم لاتاری امریکا رایگان نیست. تو مرحله اول شما باید بریم مدارکتون رو جمع و جور کنید که مطمئنا برای خیلی از ماها خیلی از این مدارک رو حتی هنوز نگرفتیم. دیپلم، فوق دیپلم، لیسانس هنوز تو دانشگاه مونده و باید بریم اونا رو آزاد کنیم بگیریم. خیلی یار من دیدم اینجوریه، به خاطر اینکه نیازی هم نمیشه هیچ موقع. یعنی میخوای جایی هم کار کنی معمولا دیگه الان یه گواهینامه میخوان یا نمیخوان همچین چیزی و میمونه اینها. بعد از اینکه مدارک رو جمع و جور کردیم باید حالا شروع کنید بر اساس شرایط خودتون. اینا رو تو ویدیوهای بعدی کامل ریستر میگم، ولی باید این مدارک ترجمه بشن. ترجمه چی؟ یعنی میبرین یک دفتر اسناد رسمی، اونجا این مدارک رو ترجمه میکنن، بعضیشون مهر وزارت خارجه میخواد، باید ببرین باز وزارت خارجه اونجا هم تایید بشه و همه اینا هزینه داره، نه هزینه‌های خیلی کم. این مدارک تحصیلی، سند ازدواج، شناسنامه، کارت ملی، کارت پایان سربازی اجباری، سوابق کاریتون که اینا برای هر کسی متفاوته و اینا همه باید ترجمه بشه. چقدر هزینه میبره؟ من میتونم به شما بگم از بهترین حالت 1-2 میلیون شروع میشه، ممکنه تا مثلا به نظر من 4-5 میلیون هم برسه. این بر اساس شرایط هر کسی فرق میکنه، به خاطر اینکه ممکنه شما مدارکتون بیشتر باشه. مرحله بعدی بعد از برنده شدن ارسال کردن فرم دی سی 260 که این یک کار رایگانیه که شما خودتون میتونین انجام بدین. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این کارو خودتون انجام بدین. فرم به انگلیسی هستش ولی چیز خاصی نداره و شما اگر میتونید این رو خودتون پر کنید 100% این کارو خودتون انجام بدین. برای اونم باید یه ویدیو درست کنم بزنم راستی، ولی مشکلی نداره. ببینید فرم آسونیه، ولی اگر قرار باشه اونو به نظر من پیشنهادم اگه قرار باشه بدین به مشاوری کسی پر کنه و در این حد شما زبان براتون سخت پر کردنش، باز یکی از اون کسایی هستین که باید شاید یه ذره فکر کنید روی مهاجرت، به خاطر اینکه اگه با سطح زبان خیلی خیلی ضعیف بخواید برین به یک کشور جدید خیلی براتون مشکل پیش میاد. پس این رو نمیتونم جزو هزینه حساب کنم، ولی چیزی که میدونم اگر بخواد یه مشاور این کارو برای شما انجام بده
چیزی که من شنیدم توی ایران بین 5 تا 20 میلیون و در خارج از ایران بین 200 تا 1000 دلار میگیرن که این کار انجام بدن. ولی بازم پر کردن DS260 جزء هزینه‌ها نمیذارم، رایگانه، شما خودتون باید انجام بدین. یک پروسه زمانبری هم هست اون، چون زندگیتون جمع و جور میشه دیگه، اینجوری بگم. یعنی شما تمام اطلاعات قبلیتون رو باید جمع کنید، ترجمه کنید، مدارکتون رو ترجمه کنید، ترجمه رسمی. بر اساس ترجمه‌ای که اون مدارک رسمیتون انجام شده بیاین داخل فرم DS260 پر کنید. این فرم DS260 فرم خیلی طولانی تریه، فکر کنم 10-12 صفحه است که اونجا در مورد مدارک تحصیلیتون، کاریتون، سوابق کاریتون، خانواده‌تون، تمام آدرسایی که بودین در زندگی کردین در چند سال اخیر، تمام آدرسایی که توش خونه داشتین زندگی کردین در چند سال اخیر، اینا همه رو باید به انگلیسی بنویسین و اون خودش زمان بره. یعنی جمع و جور کردن اینا مثلا اگر 2 نفر باشین برای 2 نفر میشه که اونم خودش زمان بره، ولی هزینه رو نمیتونم راجبش بگم که هزینه داره، رایگانه. قبل از اینکه نکته بعدی رو بگم، اگه ویدیو تا اینجا دیدید واقعا ممنون میشم اگه کامنت بذارید، ویدیو رو لایک کنید. نمیدونید چقدر این انرژی میده به من دیگه. یعنی وقتی من میرم تو کامیونیتی کامنت های شما رو میخونم واقعا انرژی میگیرم. مورد بعدی هزینه‌ای که شما باید برای مدیکال انجام بدین. مدیکال چیه؟ یه سری واکسنایی که باید طبق قوانین امریکا شما قبل از رسیدن به خاک امریکا دریافت کنید که این واکسنات بیشترش داخل ایران و توی انستیتوی پاستور انجام میشه با هزینه خیلی کم. حالا اون مثلا شاید همه واکسناتون یه چیزی در حدود برای هر نفر 700-800 تومان هزینه بر باشه و احتمالاً 1-2 تا واکسن میمونه که اینجا نیستش و داخل حالا سفارت‌های ارمنستان، ترکیه یا امارات اگه بخواین اون رو دریافت کنید هزینه‌اش به دلار هستش که خب هزینه‌اش بیشتر میشه و در کل هزینه‌ای که شما برای مدیکال پرداخت میکنید یه چیزی حساب کنید بین 200 تا 300 دلار در داخل مدیکال اون کشور ثالثی که باید به این کار رو انجام بدین پرداخت میکنید و در کل هزینه‌های این پروسه‌ای که واکسن ها رو دریافت میکنید و داخل اون کشور سوم شما میرین چک‌های ریه، چک‌های پزشکی روتون انجام میشه. یه چیزی بخوایم کلی راجع به این بگیم، حالا نسبت به اینکه بعضی جاها مثلا ارمنستان میگن ارزان‌تره، ترکیه و امارات میگن گرون‌تره، یه چیزی بین 200 تا 300 دلار فقط برای این پروسه باید بذارید. این هزینه‌ای که اون مطب پزشکی از شما داخل اون کشور سوم دریافت میکنه. حالا مثلا در آنکارا این به صورت بخشش به صورت لیر بود، بخشش به صورت دلار بود به ازای هر نفر. یه بخش دیگه از هزینه‌هایی که مثلا شما بابت عکاسی و اینا باید انجام بدین. عکاسی چقدر گرون شده. شما یه بار اول قبل از ثبت نام که رفتین عکاسی عکس رو با اون قواعدی که لاتاری امریکا قبول داره انجام دادین، ولی خب دوباره یه سری عکاسی دیگه قبل از رفتن به مدیکال باید انجام بدین و قبل از رفتن به سفارت که اونا هم مثلا حساب کنید شاید نفری 1 میلیون 2 میلیون هزینه 12 قطعه عکسی بود که من گرفتم. بخش بعدی هزینه‌هایی که شما باید بابت رفت و برگشت به اون کشور سوم پرداخت کنید برای مدیکالتون و مصاحبتون. خب اینجا شما اگر خوش شانس باشین و بتونین خوب برنامه‌ریزی کنین میتونین یک تایمی رو برای مدیکال رزرو کنین، چون اونم باز رزرو کردنیه و مثل سایت دانشگاه هست اینجوریه که پر میشه. یعنی شما اگه سر یه تایمی نرین جاتون رو بگیرین پر میشه، برای خیلی قبل‌تر میتونین وقت بگیرین، یه ذره برنامه‌تون برم میریزه. اگر همه‌ش خیلی خوب اتفاق بیفته شما مثلا میتونین 5-6 روز قبل از تایم مصاحبتون تایم مدیکالتون رو بگیرین که جوابش آماده بشه تو این مدت و احتمالاً خب باید 2-3 روزم قبل از اون مدیکال برین اونجا، چون ریسک نمیشه کرد دیگه شما همون روز موقع بلیتتون کنسل بشه یا هر چیزی تأخیر داشته باشه یا هر چیزی، شما باید یه بلیت رفت اون کشور بگیرین. اینجا احتمالاً خب پس لازم میشه یه 10 روز اقامت داشته باشین تو اون کشور و این تازه در صورتیه که اگر تک ضرب ویزا بشین و قرار باشه که داخل سفارت پاسپورت شما رو بگیرن تا ویزاتون آماده بشه، یه 10-15 روز هم شاید لازم باشه که بیشتر وایسین. یعنی شما وقتی که میخواین برین بلیت برگشتتون رو نمیگیرین چون نمیدونید قرار برنامه چجوری باشه. اونجا ممکنه که خیلی بیشتر لازم باشه وایسین و بعد از اون بلیت برگشت رو بگیرین بیاین و دیگه کارتون انجام بشه و برین. این در صورتی که بتونین تایمو بگیرین. اگر اون تایمو نتونین بگیرین شما مجبور میشین 2 بار برین. مثلا در مورد آنکارا مجبور میشین 2 بار، یک بار برین آنکارا مدیکالتون انجام بدین، مثلا تا این مصاحبتتون افتاده واسه 12 روز بعدش نمیتونین اونجا وایسین، حالا یا با هزینه بیشتر وای میسین یا برمیگردین دوباره یه بلیت دیگه میرین. یعنی 4 بار بعد شما بلیت هواپیما بگیرید دیگه. اینو خودتون حساب کنین. حالا نسبت به هتلی که میخواین بگیرین،
یا آپارتمان میخواین اجاره کنید یا هر جوری که میخواین اونجا اقامت داشته باشین، این خیلی ممکنه قیمتش بالا پایین بشه، ولی 2 تا بلیت یا 4 تا بلیت و یک تایم حتی شاید 1 ماه، 3 هفته، 4 هفته لازم باشه شما اونجا اقامت داشته باشین. این هم یه هزینه‌ای داره که شما باید اینو محاسبه کنید و خودتون ببینید، چون این هم جزو هزینه‌های لاتاری حساب میشه. مورد بعدی مورد هزینه‌ای هستش که شما در سفارت امریکا باید پرداخت کنید بابت صادر شدن ویزاتون یا حتی صادر نشدن ویزاتون. شما وقتی وارد سفارت آمریکا میشین، بعد از گذراندن یه سری مراحل باید نفری $330 پرداخت کنید بابت هزینه‌های پستی و خدمات سفارتی و ویزاتون. اگر همه چی خوب پیش بره و شما امیدوارم که ویزاتون تک ضرب انجام بشه، یا ممکنه که AP بشین و یک مدت زمانی لازم باشه چک امنیتی بشین که برای خیلی این اتفاق میفته، حالا یا بابت حتی خانم ها آقایون بابت کارشون و اکثر آقایون ایرانی به خاطر سربازی اجباری شامل این پروسه AP میشن. AP یعنی این که شما اونجا بعد از مصاحبه باز دوباره یک دوره انتظار دیگه دارید، باید برگردید به کشورتون. حالا 6 ماه 7 ماه طول میکشه که جواب قطعی بیاد و اگر مشکل نشه باشه دوباره پاسپورتتون در اختیار سفارت میذارین بعد از اون مدت و ویزا داخل پاسپورتتون اضافه میشه. خب علاوه بر این هزینه‌ای که گفتم، حالا رسیدیم به جایی که شما دیگه همه کارتون انجام شده، ویزای امریکا داخل پاسپورتتون هست و حالا میخوایم برین. حالا هم اینجوری نیستش که اونجا رایگان باشه کار مجانی بهتون بدن، خونه بدن، خدمات خاصی بدن. البته که ایالت با ایالت قوانین مختلفی داره. مثلا شما توی ایالت کالیفرنیا ممکنه از یه سری خدمات شهروندی برخوردار باشین که مثلا توی تگزاس نباشه این شکلی، ولی چیزی به شکل این که شما یک پولی داده بشه نیست. شما همه کاراتون که انجام شد برای رفتن به ازای هر نفر بین 800 تا $1500 هزینه بلیتتون میشه. حالا از تهران مثلا به استانبول و از استانبول به مثلا لس آنجلس، یا ممکنه 3 مسیره باشه، حتی شرکت هواپیمایی چی باشه اونو با هم فرق کنه، ولی یه هزینه داره خود همین بلیته. و برای شروع زندگی تو آمریکا و اون تقریبا 3-4 ماه اول زندگی تو آمریکا شما نیاز به یک هزینه‌ای دارین که این یه پشتوانه‌ای باشه برای شما برای ماهای اول، که این میتونه برای هر کسی متغیر باشه، ولی به ازای هر نفر من دیدم که با $3000 هم رفتن و تونستن شروع کنن ماشین هم حتی خریدن همون ابتدای کار. ولی چیزی که شاید عرفش باشه بین 7 تا $8000 باید همراه خودتون داشته باشین تا بتونین چند ماه اول از عهده اجاره خونه و یه سری هزینه‌هاتون بر بیاین تا بتونین تو این چند ماه اول کار پیدا کنین. اینا رو سعی کردم به شما حالا در عین کلی‌گویی ولی خیلی جزء به جزء به شما بگم که از اینا چه حدود قیمتی داره، ولی در کل اگه بخوام به شما بگم در داخل ایران یه چیزی باید حدود $3-4 هزینه کنید و وقتی هم که میخواین به امریکا بیاید یک چیزی دور بر $7-8 با خودتون بیارید. یه جنبندی بخوام اگه براتون بکنم، برنده شدن توی لاتاری یه شانس خیلی بزرگیه. یه برگ برنده‌ای که دست شما هست، ولی از لحظه‌ای که این برگ برنده رو میگیرید تک و تنهایید. همه چیز دیگه از اون لحظه دست خودتونه. نه دولت آمریکا قرار خرجتون رو بده، نه کسی براتون بلیت میخره. همه این مراحل رو باید با دقت و هزینه و زمان خودت جلو ببری یا انجامش بدی. واقعا براتون امیدوارم امسال که جواب لاتاری اومد شما جزو برنده ها باشین و بهترین اتفاق براتون بیفته. ولی اگر برنده لاتاری شدی، اول از همه باید یه چیزو بدونی، آماده مسئولیت باش، نه خیال پردازی. تمام این هزینه‌هایی که من گفتم هزینه‌هایی که شخصی اگر خودت بخوای کاراتو جلو ببری یا انجام بدی که انجام میشه. من انجام دادم، واقعا چیز ترسناکی نیست، نه مدیکال چیز ترسناک و عجیب غریبیه، نه مصاحبه امریکا حتی مصاحبه با آفیسر واقعا چیز راحت و خودمونی، خیلی چیز عجیب و غریب و سختی نیست. توی چند تا ویدیو آینده‌ای که من میذارم یه سری کاری رو میخوام انجام بدم که تا حالا کسی انجام نداده. محیط داخل مثلا پروسه مدیکال لاتاری امریکا یه چیز واقعا ترسناکی شده برای خیلیا. من از داخل این مجموعه با هماهنگی خود مسئولای مجموعه فیلم گرفتم، کامل اونا رو براتون قرار میدم توی روزهای آینده. و همینطور در مورد مصاحبه امریکا یه ویدیوی بسیار ناب میخوام بذارم که تا حالا فکر نمی‌کنم کسی مثل اون گذاشته باشه. ویدیویی که همه عزیزان گذاشتن بسیار کمک کننده بوده، به خود منم خیلی جا کمک کرده. ولی میخوام شما رو کاملا با اون فضایی که هست آشنا کنم که هیچ استرسی نداشته باشین برای رفتن به مصاحبه. بهترین اتفاقا براتون بیفته. مرسی از اینکه این ویدیو رو تا اینجا دیدین. ویدیویی که در آخر قرار داده میشه ویدیویی هست با توضیحات بیشتر و دقیق‌تر راجع به تک تک اتفاقایی که بعد از برنده شدن لاتاری برای کسی که لاتاری برنده میشه میفته، با بهترین آرزوها برای شما.